سلام سگالم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با آموزش الگوی کلاه برای این کت ایرلندی. خب برای این کلاه من توی کامنت ها به چند تا دوستان قول داده بودم که الگوی کلاه سرخود رو هم برای این کت آماده کنم برای کسایی که دوست دارن به جای یقه کلاه بذارم برای کتشون. و علاوه بر این برای کسایی هم که یقه گذاشتن باز توی کامنت ها ازم خواستن که الگوی کلاه جدا رو آموزش بدم که برای اون کار استفاده کنن. خب من بعد از اینکه امروز الگوی کلاه رو آموزش دادم، هفته بعد دیگه پارت آخر این کت ایرلندی رو داریم که دیگه آستر رو بهش وصل میکنیم که بعد از اون انشالله من آموزش کلاه به صورت جدا که بخواین برای کسایی که یقه وصل کردن میتونین درست کنین و روی اون کت بپوشین. خب برای این که ما این کلاه رو در بیاریم الگوی تیکه جلو و پشت رو نیاز داریم که الگوی تیکه پشت رو به صورت دولا به این صورت تا میزنیم که نصف بشه نصف تیکه پشت. خب متر ایستاده الگوی تیکه پشت رو با متر ایستاده این نصف هست، نصف تیکه پشت هست. تا اینجا اندازه گیری میکنم و الگوی تیکه جلو هم که ما دو تا تیکه جلو داریم، وقتی یه دونه رو اندازه میگیریم یعنی نصف تیکه جلو. خب این هم اندازه گیری میکنیم. برای من شده 24 سانتیمتر. خب من یه دونه مستطیل میکشم که طولش رو میذارم، عرضش رو میشه طولش رو میذارم بچه ها 35 تا 38 سانتیمتر. اگه دوست داشته باشین که کلاهتون بلندتر باشه و از پایین حالت چین بیشتری میخوره، حالت این کلاههای پالتو هستش دیگه 38 سانتیمتر این مستطیل رو رسم کنید. ولی اگه دوست دارین که کوتاه‌تر باشه مثل من، حالا بعداً عکسشو میذارم، شما دیگه میتونید ببینید که آیا دوست دارین این کلاه باشه یا نه. 35 سانتیمتر به نظر من کافی هست و نیازی نیست که شما این کلاه رو بلندتر رسم کنید. البته من نمیدونم، مثلا بعضیا ممکنه گردنهای خیلی بلندتری داشته باشن که باز هم فکر میکنم 35 سانت اندازه مناسبی برای این کلاه هستش. خب طول مستطیلمون 35 سانتیمتر هست و عرض مستطیل به اندازه همون 1/2 دور یقه پشت و جلو رو که اندازه گیری کردم. این دوتا بچه ها میشه 1/2. این یه تیکه جلو، اینم نصف تیکه پشت میشه 1/2. 1/2 رو به اضافه 2 میکنم. برای من 24 سانتیمتر بود، به اضافه 2 میکنم میشه 26 سانتیمتر. و من طول عرض مستطیلم 26 سانتیمتر رسم میکنم و خطم هم عمود رسم میکنم. اینم عرض مستطیل. خب این یه مستطیل داریم که عرضش میشه 1/2 هلال حلقه پشت و جلو به اضافه 2 سانتیمتر. این عرضشه. طولش هم میشه 35 بین 35 تا 38 سانتیمتر. اگه دوست دارین بلندی کلاتون بیشتر باشه 38 سانتیمتر، ولی به نظر خودم 35 سانتیمتر کافیه. باز نظر خودتونه، میتونین اندازه بگیرین و اون اندازه‌ای که میدونین رو بیاین پایین. من اینو چک میکنم که کادر بیرون نره، چون من یه بار این ویدیوشو گرفتم بعد نگاه کردم که اصلا تو کادر نبود. خب حالا 24 سانتیمتر بود دیگه اندازه حلقه جلو و پشت. از اینجا بچه ها من 2 سانتیمتر میام بیرون. اینجا 2 سانتیمتر من این عرض کار رو گذاشتم 1/2 هلال حلقه پشت و جلو به اضافه 2 سانتیمتر. حالا اون 2 سانتیمتر که اضافه کردم و از اینجا خارج میشم. این نقطه رو اسمشو میذارم نقطه A. این برای تیکه پشت هست. خب از اینجا تا اینجا رو اندازه میگیرم. خب 2 سانتیمتر وارد شدن میشه 24 سانتیمتر. 2 تا 12 تا 24 سانتیمتر. وسطش رو مشخص میکنم. این نقطه رو میذارم B.
این نقطه رو میذارم سی، نقطه گذاری میکنیم کار راحت تر باشه. از نقطه سی من به اندازه 4 سانتی متر میام به سمت پایین. 4 سانتی متر از نقطه سی میام پایین، اسم این نقطه رو میذارم دی. از نقطه A به اندازه 2 سانتی متر تا 3 سانتی متر میریم بالا، به اندازه 2 تا 3 سانتی متر میریم بالا و اسم این نقطه رو میذارم ای. حالا ما میخوایم یه خطی هلال کنیم بچه‌ها از اینجا. حالا با دست میتونیم بکشیم، با از اینا هم داشته باشیم میتونیم بکشیم. این از پایین میره، این از این ور میره. هلال زیاده، هلال ملایم، شیب ملایم دارم میکشم. این خوبه. از اینجا اومد، از اینجا رفت بالا. خب بعد از اینجا بالای کلاه هستش. از بالای کلاه به اندازه کلاه همون 26 سانتی متر دیگه، نهایتا خیلی زیاد کنیم، بیشتر از 28 سانتی متر نرین داخل، 26 سانتی متر میرین داخل. خب بعد از این نقطه به اندازه 5 تا 6 سانتی متر، 5 سانتی متر از اینجا، دقیقا از وسط کار به اندازه 5 حالا 6 سانتی متر میام جلو. یکم دیگه هم بیام 7 سانتی متر، به اندازه 7 سانتی متر اومدیم جلو. خب اینم از اینجا تا اینجا رو نصف میکنم، 2 تا 18 تا 2 تا 17 تا میشه 17 تا. از اینجا تا اینجا هم که 26 سانتی متره نصف میکنم میشه 13. خب من به صورت هلال ملایم بچه‌ها این 7 سانتی متر زیاده است، به نظرم همون 5 سانتی متر بیشتر داخل نشه، 5 تا 6 سانتی متر. من 6 سانتی متر الان اومدم، به اندازه 6 سانتی متر اینو میایم داخل و اینو با صورت ملایم، ببینید من اینجا رو بردم داخل، به اینجا وصلش میکنم. خب این از فرم کلاه بر تیکه بالا و پشت. حالا اینجا تا اینجا که هست رو، این نقطه این نقطه ای رو به اینجا وصل میکنم، ولی یه ذره خیلی کم شیب ملایم بهش میدم بچه‌ها، به این صورت، به صورت شیب خیلی ملایم وصلش کردم. این از فرم کلاه. خب الان برای تیکه بالا جلوی کار 1 سانتی متر میام پایین از اینجا و به اندازه 1 سانتی متر هم میام داخل و اینو وصل میکنم به اون نقطه وسط. از اینجا هم به نقطه دی وصلش میکنم. یه ذره فرم کلاه رو قشنگ‌تر میکنه. حالا بچه ها ما اینو میخوایم قیچی کنیم. این خط این دور ریز کار هست، این دور ریخته میشه، خب این هم تیکه این هلال تیکه جلو هست، هلال که جلو، این هم هلال تیکه پشت. خب بچه ها اینجا تا اینجا باید همون این خطی که الان ما کشیدیم با به اندازه همون دور یقه جلو و پشت باشه. برای اینکه دیگه مطمئنم بشین باز اندازش میگیرین که 24 سانتی متر باشه. الان برای من 24 سانتی متر یه ذره هم اضافه تره، 24 سانتی متر باشه. اندازه‌شو اینجا تا اینجا رو اندازه میگیرین که چون هلال کردیم به این صورت بالا پایین رفتیم، اینجا تا اینجا رو اندازه میگیرین. اگه مثلا دیدی کمتر بود یه ذره میریم اونورتر که اندازه بشه، بعد هلال وصل میکنی. اگه دیدین زیادتر بودم یه کوچولو میایم جلوتر بعد هلالشو تنظیم کنید، ولی حتما این اندازه رو بگیرید. حالا اینو قیچی میکنیم. بچه ها من 2 تا از این درست کردم، بعد 2 تا از این کلاه درست کردم، 2 تا یعنی کپی کردم. اینو که قیچی کردم یکی دیگه هم دقیقا شبیه همین قیچی کردم که حالا مشکلی هم نیست این کارو نکنید، ولی من این کارو کردم برای اینکه گیج کننده نباشه وقتی داریم
ما پر میکنیم اینا رو با بافت ایرلندی رو داریم با اون شکلای ایرلندی المنت های ایرلندی پر میکنیم. یه وقتی اشتباهی برعکس دیگه ندوزیم که بعد دوباره مجبور بشیم کارو باز کنیم. فقط به خاطر این من 2 تیکه در آوردم. اینم از الگوی کلاه. خیلی خب بچه‌ها ببینید این کلاه هست. من دو تا از هم دیگه رو کپی کردم. بعد این پشت کلاه هست. خب اینم پشت کلاه هست. ما 2 تاشو میذاریم رو مت یا هر چیزی که میخوایم اونجا دوخت انجام بدیم که اینا رو تیکه ها رو بذاریم روش و به هم دیگه وصلشون کنیم. حالا مثلا به عنوان مثال بخوام بهتون بگم من اینو اینجوری میذارم، اونو هم به اینجوری، یعنی 2 تا این تیکه پشت و پشت مقابل هم دیگه و طرحمو به صورت وارونه روی این میچینم و به صورت وارونه هم اونجا میچینم که بعد که دیگه اینجا رو به هم وصل کردیم با نخ خصوصا اونجا رو هم وصل کردیم، این که جلوی کار هست این میشه حالت روی اصلی، میره روی این هم میشه روی اصلی، میشه کلاه، میشه تیکه پشت به هم وصل میشه، این هم میشه تیکه جلو. یعنی بعد این که دیگه اینا رو کردیم بعد اینجا از اینجا تا اینجا تا این پایین به هم دیگه وصل میشه. خب من این کلاه ما هست که من 2 تا تیکه کلاه این و این رو دوختم با نخ. ببین بچه ها این تیکه رو ما نمیدوزیم، این تیکه ای هست که روی یقه لباس میره، اینجا دوخته نمیشه. خب اینجا یعنی ما از اینجا میدوزیم تا بالا و اینجا این تیکه رو روی این بهتون نشون بدم. این جایی هست که به یقه لباس وصل میشه، یقه کت وصل میشه. این 2 تیکه رو ما داریم اونور که جلو هست، یعنی از اینجا تا اینجا این 2 تا به هم وصل میشه. این 2 تا رو هم قرار میگیره اینجا تا اینجا دوخته میشه. الان کاری هم که میکنیم همین هستش که از اینجا تا اونجا میدوزیم. میتونیم رو حالت رو قرار بدیم و بدوزیم، میتونیدم این کارو کنید بچه‌ها، اینجا و اینجا این گوشه رو به هم وصل کنید. ببینید اینجوری از اینجا بدوزین تا بیاین اینجا، این جایی هم که فضای خالی دارین این با این بافتا پرش کنید. وقتی رسیدیم به اینجا دوباره به این صورت کنار هم قرارش میدین تا اینجا میدوزین، دوباره به این صورت اینجا هم یه ذره فضای خالی میفته، اینجا رو هم با نخ سوزن میدوزین. بعد که دیگه اینا رو به هم وصل کردین تیکه بالاش هم میدوزین. به این روش میتونین با نخ سوزن وصلش کنید، به این صورت هم میتونید که با حالت روی اصلی قرار بدین و با نخ سوزن وقتی میخواین وارد کنید از داخل این وارد کنید. خب دوستان من کلاه رو آماده کردم، اینم کلاهی هست که من درست کردم. الان کاری که میخوام انجام بدم بچه‌ها، الگوی کلاه رو میذارم روی آستر کت، روی پارچه و آستر اینو هم در میارم. خب اول من این الگو رو کپی میکنم، خود الگو رو دقیقا رو خطش کپی میکنم. جای دوخت من به اندازه 2 سانتی متر از این تیکه بالا تا اون پایین میدم، جای دوخت میدم به هر اندازه 2 سانتی متر. حالا اندازه گیری میکنیم بچه، من حالا بعدا اینو اندازه میگیرم تقریبا اندازه باشن. خب این از جای دوخت بچه ها. برای جلوی کار مثل همون تیکه جلو و پشت که بهتون گفتم، ما نمیخوایم کارمون رو کاملا رو لبه بدوزیم و کار ما یه ذره شاید جلوتر افتاده میشه. خب بچه ها من برای جلوی کار فقط 1 سانتی متر اضافه میکنم، خیلی اضافه نمی کنم چون یه ذره ممکنه بره عقب‌تر بخوام دوخت انجام بدم، نمیخوام فضای خیلی اضافی داشته باشم. یه 1 سانتی متری برای جلو کار اضافه کردم. برای پایین کار یعنی اونجایی که دور گردن
میخوام ببافم تا من نگاه کنم اینم نیازی هست ما. آره من اینو هم لبه میذارم. اینجا هم برای پایین کار من 1 سانتیمتر اضافه دوخت میدم. خب برای پایین کار اون هلال یقم 1 سانتیمتر من، حالا 1 تا 1.5 سانتیمتر من اضافه دوخت میدم، خیلی نمیدم چون میگم یه ذره بالاتر شد بدوزم کارم میره. خب بچه ها این الان من الگو رو فضای اضافی برای دوخت دادم و الان اون لایه بیرونی رو من دور تا دور هویه میکنم. خیلی خوب دوستان، من این آستر رو هویه کردم و اینجا که جلوی کار هست و این پایین رو باز کردم، ولی اینجا رو که با هویه به هم وصله به هم وصل گذاشتم. حالا با چرخ خیاطی اگه هم نداریم با دست از اینجا که خط کشیگریم از اینجا من میدوزم تا بیام اینجا، یعنی این تیکه پشت رو شبیه خود کلاه میخوام به هم دیگه بدوزم. شبیه اینجا الان اینو شبیه همونجا از اونجایی که گچ گذاشته بودیم رو خود الگو میدوزیم که بعد بیایم وصلش کنیم به کلاه. خیلی خوب دوستان، الان این کلاه هست. خب آستر کلاه رو از اینجا با چرخ، حالا چرخ داشته باشین، گفتم با دستم مشکل نیست، اینجا تا اینجا به هم وصل میکنیم. من با چرخ دوختم و الان اومدم اینجایی بود که ما آزادی برای دوخت داده بودیم که من کردم. کاری که کردم چطوری اینو اتو کردم. خب من گچ رو اینجا علامت زده بودم، اول رو همون خطی که علامت زده بودم به این صورت تا کردم، خط اتو ایجاد کردم، بعد که دیگه کاملا مشخص شد دوباره تاش کردم به این سمت، به این صورت کامل بردمش داخل و الان اتو کردم. قسمت پایینم همین کار رو انجام دادم. حالا بچه ها این برای آسترکشی این جایی که براق هست میفته سمت بیرون لباس، یعنی جایی که میخوره روی بدن ما، سمت لطیف به این صورت. خب الان ما باید اینو به کلاه وصل کنیم. کاری که من میخوام بکنم کلاه رو آسترش رو وصل میکنم، آستر کت رو وصل میکنم، بعد از اینجا و کت رو با یه دوختی با یه بافتی، شایدم اون بافت جلوی کت رو برای اینجا انجام دادیم، حالا با هم انجامش میدیم تو پارت بعدی. الان باید اینو به این وصل کنیم. خب من چطوری اینو میخوام به این وصل کنم؟ کاری که میخوام خودم انجام بدم رو به شما هم میگم که شما هم همون کار انجام بدین. خب اول این که قرار اینجوری کلا دوخت بخوره، خب اول کاری که میکنیم میایم این وسط کار اینم مشخص میکنیم، یه سنجاق میزنیم، این مشخص کنم اینم کجا میخوام اینو بس برم. اینو جایی میزنم که از بیرون نزنی بیرون به این صورت. حالا در حد نیم سانت 1 سانتم داخل گشادتر بشه هیچ مشکلی نیست. این کشی هست ممکنه کش بیاد، این داخلی هم اشکال نداره اگه مثلا اینجوری شد. خب بچه‌ها ببینید ما میخوایم این کار انجام بدیم، ولی من از اینجا دوخت انجام نمیدم که یعنی بیام اینجا دوخت که توی کلاه مشخص باشه. کاری که من انجام میدم این هستش که اول اینو اینجوری نگه میدارم، میگم میخوام اینجا باشه، بعد سنجاق میزنم، سنجاقش میزنم ولی نه روی دو لایه سنجاق میزنم، روی اون لایه پایینی که الان میخوام دوخت انجام بدم این کار رو سنجاق میزنم. خب این لبه کلاه دقیقاً میفته اینجا، اینو به این صورت برمیگردونم و اینجا رو یه سنجاقی میزنم به این صورت. خب آره درست. بعد الان دوباره میرم یکم میرم جلوتر، خطشو اینجا نگه میدارم، دوباره اینجا هم به سمت اور میارمش و سنجاق رو میزنم. کاری که خودم میکنم، شما اگه روش بهتری هم در نظر دارین میتونین اونو با اون روشی که خودتون بهتر میدونین کار رو وصل کنین. حالا من خودم به این صورت وصل کردم، برای کسایی که دوست دارم بدوننم حالا فیلمشو گرفتم که اینجوری اگه دوست داشته باشم مثل من کار رو وصل کنم.
خب ببینید وقتی که ما دیگه دوخت انجام بدیم کار به همین قد تمیز در میاد. اینجا دوخت اضافی نداریم و من سعی کنم بیرون نباشه، مثلا اینو تنظیم میکنم دیگه. همینو بچه دور تا دور همینجور میرین جلو، از داخل سنجاق میزنین، دوباره میرین جلو، کارو دور میزنین تا میرسین به این ور کار. گفتم وسط این با وسط این یکی رو هم باشه. اگه به اندازه میلیمتری هم دیدین این اضافه تر بود که نیست، بعد میتونین خورد بدین، اینجوری به خورد لباس بدین و سنجاق بزنین. خب اینو تا اونجا به همون صورتی گفتم سنجاق میزنیم. بعد که سنجاق زدیم، اینجا این دوتا رو من سنجاق یک دیگه هم بزنم که بهتون بگم باید چی کار کنید، چون من الان نمیخوام اینو وصل کنم. قبل از اینکه بخوایم اینو وصل کنیم ما باید کامل این نخا رو تو کار مخفی کرده باشیم. علاوه بر این که من نخا رو تو کار مخفی میکنم، این لبه هایی که بیرونم هست چسب میزنم که کامل بچسبه که بعدها این نیاد بیرون و تمیزی کار من رو بگیره. خب بچه من الان یه سنجاق دیگه هم این ورتر میزنم کم، چون با کارمون رو با دست بدوزیم اذیت هم میشیم. ولی خب این کلاه و اینا تا جایی که بتونید سعی کنید کار رو تمیز و مرتب آستر رو وصل کنید به این کت. خب بچه ها این کار رو که کردین دور تا دور رو انجام دادین، به این صورت برش میگردونین، به این صورت و دقیقا همون جایی که سنجاق زدین رو لبه هی سنجاق رو در میاری. مثلا اگه از این ور دوخت انجام میدین، من چپ دستم از اون سمت میام، سنجاق رو هی در میارین. خب بعد دوخت رو همون لبه، دقیقا رو همون جایی که اتو زدم دوخت میزنین. دوباره رسید اینجا سنجاق در میاری، از اینجا دوخت میزنین، دوخت معمولی میزنین تا دور کار رو انجام میدین. یعنی دیگه از اینجا که برین تا بالا وصل میشه و تا این پایین هم وصل میشه. و خیلی خوب دوستان، ببینید من اینو وصل کردم به این صورت، همون جوری که بهتون گفتم. اینو اینجوری از اینجا دوختم رفتم تا اونجا. حالا تو همین مرحله نگهش میدارم، این پایین رو فعلا وصل نمی کنم. الان میخوام اینو به کت وصل کنم با نخ سوزن. قبل از اینکه آستر بزنیم همه این نخا رو باید ما تو کار مخفی کنیم. من فعلا فقط میخوام کلاه رو به این کت وصل کنم. خب این کلاه رو تا میزنم، این وسطش رو مشخص میکنم، وسط این با وسط کت رو هم دیگه سنجاق میزنم. خب این میشه وسطش، وسط کلاه میشه اینجا، وسط کت هم میشه دقیقا میشه اینجا. الان من اینو روی این میذارم، این وسط رو، یعنی میشه میفته اینجا به این صورت. من چونی که اینجا فضای خالی هست دیگه، با همون دوختی که انجام میدم اینجا رو هم پر میکنم. ببین بچه‌ها اینو میارم، اینو تا اینجا میاد، اینجا رو ما اینو نمیذاریم، یعنی بعد از این اینجا چیزی که توی الگو ما داشتیم از اینجا میذاریم، اینا رو به هم دیگه وصل میکنیم. با نخ سوزن وصلشون میکنیم به هم دیگه.
خیلی خوب دوستان، من کلاه رو وصل کردم. اینم فرم کلاه هستش، به این صورت هست. این بلندی کلاه رو من 35 سانتی متر در نظر گرفتم. این هم بلندی کلاه و اون عرض مستطیل که ما 26 در نظر گرفتیم هم کاملا اندازه هستش.